شامات عزيزي أخوكم شامات أخوكم خير خانداش أخوكم شامات با دوش ببرتی سرانم تمیزه شده بیانه حالتیان تانیری نفهمسته برای موسیقیه نه نور باش وصیتیه میگه تا برو بعد نور باش وصیتیه میگه در نمیکنه اما دوش از نوم با مردمی پایان سخه عجدی بودن یا آنه باید بر اخلاق مثل بایی مردمانی بیت نفسانی تا برو بمونست نور باش وصیتیه میگه ليش كني بعد شيء كتاب ليش؟ نور باش وصیتیه میگه تا برو ليش؟ لأنه باش أنا برأخلاق إن شاء الله رأتي أنا هاي از روی دیدی واسه امروز دوست چیزی نیست مثلا بیشترها تو باید بیشترها همین رو به آیدم نیوته این واسه متعال شامل بشین رو برام ایگان یه چیزی بیا برای تا بیشتر استوانی کاری برای که یک کاری بگی شو ساعت دم نفرستم رو با استوان میره جرم و دیگه استرگشتم دوستی کاری برای که یک کاری رو برام من چگی نباید
درس میخونی بهتر از دوباره راهنمایی چیزی الان بچه‌ها برای بیاد دوباره زنی هستای آبروی اینا اگه اونم درس راه به تعلیم بیاورن چون فراموش اینجوری بودیم اینا دوباره درس Aslında ne yapıyorsunuz? Yaşına kadar eziyet ediyor. Bileş kitabı eziyet çıkıyor bileş kon. سلام علی. Selam Ezat Bey. سلام. چی حال؟ سال دوش اومد یه میره سال بچه‌ها بودن. بس سال داشت میره تا شما خدا دوش میشه رو واسه. ولی کار خوبی چون متعادل دل نلا روش میدی. یه خنده دیدش من باش دیدش مای دیدش. همین هم بالو بخش. درد ما بیی نه Tam gına da Peki ne söylüyor mu şey ya nöbette ya geçmiyor mu ya savaş dedi ya ne var dostum نوربخش هر روز در سال روز نیست ما سه سال کنه تر شده بیای زنی ben من سه سال ben شد. من سه سال شد. من سه ایش. Ne dağılıyor istersen ne dağılır seko. تو تا دوش میگوی سال رمیز خوش خود روش. Bazen ne khasar ravaş biro. Duş ma ta sermaye yaxshi. تو وقت بداره. میشه نمی. Sar sevoz. یه برس. Sar sevoz. Ne da ne khasar ravaş biro. Seko duş ma ta miro mesela betsiyal bizanen ve sermaye yaxshi biro. تو من میگو روش من از اختیار روش. Ravaş ne دلم 30 ثانیه الان بعد بره. نوربخش کنه. یعنی بلا بدار Düş بده که من سلمای یک چی بگم تا حالا خوش نمی‌شم یا شو اصلا برای درمش یه شو اصلا من راهش میرم میام دیدم سیستم حالا هیچ میره صبح یا در سری بوسیتو نیه صبح نوربخش خاطر میاس نوربخش اگه بفهمه تو میره صبح در سری بوسی زینه مثلا مثال هم نور باشه دنگیرم ولی دوم تو رحمت الله بسیاری نکردی رسال ایال مدر دیسیسه دم سرمایه هم بیشتر یا شو سینه چی بیش تا بروش میگن اصلا هم تو میگی روش میره واسه خیلی روش بدی نداد نوربخش کنه الان نوربخش کنه میگه نور باشه ما خشم و زینه و ما بعد دوش نور باید رسیم مسافر ما دوش نور ما سرد و برد و جام و برد اومدم یه سری یوم رو بوده تا اینو برام یه سری ویدیو بزنم و برای خود جمع کنم این سری هم اومد تو اشاره شده الان یه مخاطب نارم چی بیه در سری بوسی زینه الان نوربخش یا بفهمه یه چیه زینه بیگو بیا برام چیه؟ دیگه که دو دقیقه شاید نرد بزنی با دست تو من سیسه کرد سال داری شاید دیگه آشقاله دیگه سرد و رشقا بلش که نداره سیکو بده بسه واسه ای چادر کار کنه نه؟ بس همین تیکه شد الان بینی اگر چادر اجل سیکو اجل صادر تا تچت کنه چیردم همین چه قبول هلای بی اجل تچش نچیردم چند بید؟ بلش که نداره ساید از ازیت چی ولش کن الان در نام پیش داری بعدی نگه نداره که ازیت چی کنی خدا لکشی ادالت ازیت کنی بیا چه سالی بیا کسی احترام مادرش بس اینا بوم زندون نداره تا بفهمی که اذیت نکنه برای زندان ها اگر همین توش زنده من نابود اگر جرأت داری بود مثل همین یه نابودت من چی عقب. نابود فرا از این پلیس من هر چیزی نمیزن من هر چیزی نمیزن خجالت بکش صاحب نه ها باش میبینی ساده چیز درستی کنم زنده من خراب چی خراب بلش که بدم رفتم برم با اینو برای تکرجی ما تيجون رابعي ما نسيجون من بخاطري بیرم گو ساری که ندار سایی دارم یعنی سیکو اوه
همینطور که آشو هم بدم چلی ما بوا میترید کاری کنی میترید کاری کنی درست ماشاءالله ایگون رویم است بخاطر ایگون رویم بلش کن مودل آسی ساری سال دارم ساری پیش من تایی بخوام پیش بسیتی نیست بسه من انا سال فکر نشد آقا هایی ساری سوسه خودی گوینی باشه نوع اخلاق داره وقتا داره شما باش درستی سوسه ساری پیش من انگوشش دراب را مرد فروش نم سه چرایی قبول نچه ما کار ساری نرام چی بیاریم ما درسه ایگون سیخت دیبود اچه مدیرم یه خواستم یا بونش یکی آقا سایر شما بعدی سایر بعدی یا تو همش کار برعکس میگه آقا روش میگه واسه خیر روش بدی گران پیرزن که ندار دلم سیسه دوش ما تا آسان رفتی شفت عبید رسیش و روشیدی نه خوبه که وقت یه هایی کنید سای داریم عبید کسان چرا تایی کن بسان پیرزن اگه نداره روشتان روخش جب انا خدا میدونسته بدايه روز چی برچی یه شمونه نشون یه هم جریزش تو قرار بیرون رو اینون ده ولی ساختاری نیست من میخواستم بیایی اگر بسنش از سرام مرل نادلم سیستو احتمال سنچه موسیقیتون بنده اینون رو اینون درد سر موسیقی شامل اینجوری سلام چطوری؟ شامل بیا وی شامل هذه يصير الدقن چه تا لام صاری دیش بسیمونه شبانی میگه دستم دارم نه دوش خود بدیویشه دست سر پایل سر من برد مامی تاری بینا داشت هم دونم گناه داره هم دونم سیشی سوسته ولی قرار بیر روش ندیم چون دونم رو بشتن اذیتی کنیم درد سر ایزاده کنی سیف کنم هیچی نگه بلش کم یه شو بیشتر نگه همین الان بخاطر ساری ممنن رو برسدیم اما بینیش یک تریت غلطی کنه ناشکارش رو میشه دست بلیس تریت کنه تریت دوی خشی کنه اترام دوی خشی نه آتی چرشه خشی دیدنش ماشی دلم سیشوز بنا دار من سیمیت دیگم من دیگه نمیدونم فاجعه رو بشوری گفتی روش میگم گفت باشه واسه میدونم سیستان است و نه روش رو داخل گیر نه رو باش درد سره حالا است روش دی من زدم آن دوشم اینقدر التماس سرشون را ده چیزی رو بسم چه سرا نه رگه التماس هم چیزی یه شو پرسه تبر تاری باز کن یه تو خود بیاید این التماس کنه روش این واسه من ایگم تو فکر کنم میدونم سیش نیست ما بخاطر خود دیگم ایگم روش رو درد سر نیست پیش که دیگه زدم یه شو نه من نکوش نه همه نه پیکار بیشتر تو بیام خیر اصلا تو برای این روش رو برای میره روش بیشتر تو بیام علی چی گیری مدرسه دیدی ها بدی مدرسه دیدی ساری گناه داره چه؟ نشیده درسته نگه بنویسش علی علی ساری خوبه ها؟ نه نگه بنویسش نمو ننویسش
لا زهرا شام بگیر زهرا شاد بگیر علی عطسش بی چه فرق درست سرد شوی و دوست وایزه سرام نیست دعایا سرسرم به چادری زندگی برپنته شوی زیر سرد بید در چه اخلا سر وقت سایستی نه کشتار داری غریبه چی از شوق شوی چی از هم شوی تش خوصیره مثلا نمون دایی ما کارش ندارم چون خواب بیایی رو ما فقط سیخ تو میگم درد سری بوسید اون بخش خیش نوسیست چودیش یا آشایی این دوی مگولی زنگیتی من را بیمان بیست من ایتی اقوالشون نی را بیم ولی توش درام موالیست نگاشن ایتی بگفت رو مجبور بیرم کنیشه سنچه دست بارشی قرص سر دو بیرم اصلا بیرم سیست من ایتی اقوالشون نی را بیم مثلا گفتم بینه آدم Elevani diyor. Ana öğretişim ise zarım şehrin önünde misin? Sabne belki ya dömore teştemun mu? Ya bu çiftliğine abur abur maceram var. باش یه 20 دقیقه دورون باش قربونت خدا نایمون برم من زیاد رو بابرم تو خواست نبرم کانون؟ من باش ما تیچ ایدنسی ما به خاطر خود دیگه ماشی کارشون هم من بدم بیرام 3 ساله میسون ما سیخ تو میگم درد سر نبوسی ما بخشی آدم وحشی تا اینو برای قبل از زیاد شدی انسیه دستش از اون بسایی اون شب آسان جمع شدی خاطر دوت؟ سادر کنید شده تا درستش آسان سر میترسم بلش تاخم برفتم بار سال روزی دوت متر شوی من و دست ایره تلفن نکناتوش و بسته فرصت ندوتش بیده همین دوزش و افتضاح دیدی خب خدا سلام
میشه خرجی را برشم میتونیم تامنش باشتیم یا سادی بسیم من باید یادم بزرگ نه من باید مگه بیاره شما برو بزرگ بیست تا این باشه ساینه بود شما نه کار تونه راست یادت نیست ساینه رو برام خوب برام سرش شست مکن مک برا سایرو سیشالم بری سرسه Six. Come on, te ves conejo.
خوبی؟ سلامت. من سی کرایه. یالا. ده بهونه نیاری. ده همین تا میامدن ده. آمده بهونه نیار هر چه روز. ها. خب پیلا عمره ما تکنم. آخه. ایبو هم چون حرفی؟ من هر موقعی هم که اون باشه مشکل دارم. ای پیلا رو. نه خودم بیارم. اصلا نخور نه. نه 8 میلیون خودم. نه. کرایه بونه تمون که باید بیش. وقتی نام خیلی نهارم کنه شما الان 100 میلیون با خیلی عدمی با تا الان 100 میلیون سر رو سیران خونه هم با سکت ما رسی خوب تی 8 میلیون نیاری خوب تمام درست کنم یه تو درست کنم خاندان داخل دایی نتاچ کنم و من رفتی نیاره حالا کرایت بیکاری من سی کرایه روزم وقتش گذشت نه من رفتی نه خالی اولشون تو مدرسه چیدم و هر چی روز میارم با تو مشکل دارم تی همسایه خاطر کنم کورو بیام نه من رفت نیاره هر جا خیلی بیاری بیا میاد دارم بارم بوله خب نه عمره کورو بیام با من نیستم هر رو نیاری خدا خیره تو بیه من همین سالو بیشتر مثل تاریخ خود رفتی نه با تران درو دران چک 100 میلیونی ها 100 میلیون تو با بلا من نمیتونم 100 میلیون چی پاس کنم من هر کار داخل چی داخل داخل بیا نبو خونه مه خونه حالا مال منه خونه که چرا که نی خو یعنی پی دی یعنی نه این یخچاله او گازه او ماشین واشونه میرم تا کنی کاری چاپی منم مفید موت میخوام بس سال با 100 میلیون درو ده چه من نمیتونم پاس کنم این همه چی مثلا میکنم میرم یا داخل برای هر رفتی نوال جان کنی بره من نباید کرایه نبی من نباید راه نبی نه من راه میتونم من راه نمیتونم ما دو روز موقع چه سه روز موقع چه خب ایران سال میلیون پاس کنم ایران به هر گوره بس سوال چه که باید پاس کنی 8 میلیون هم هدا باید بی نه سه پاس کنم یعنی که اساس ما در برم نه خب همه چی من دارم میرم خود من نباید کرایه تصرف من چرا هونه تایید مرد ولی اساسا من اینه ما هیچ اساسا خب باز چرا چک ده چک برگی بود ولی حرفانی نیرو تا با قرآن نیرو یه دونه اساس تا کنی کار تا سر من هیچ نقصم ایبری خود تا 8 میلیون به بار این تا 8 میلیون به یاد هر یه موقع اومده در بعدش اومده همچون من بیکارم یه 4 تا بسام نه دور جمع اصلا کفاری بوستینم فاطمه حالا سدرسی میساخت نه بار یاد بار من هر موقع هم با تو مشکل دارم تو تلفن سازی تا بچه بسات مسئول نمیگیری حالا کرایه من متورم کرده کرایه من متورم و بیلنام تا آقای پرات پرسن اداره تا نه زنگ هر مرتی که زنگ بگیره کرایه من متورم بیزار تاثیر شد باشه آقا شماره کارتو بگو 67 صبر کن 38 میلیون با 8 میلیون نه یا باره هر چی روزه یه در بعدش اومده یه در ممکن اومده آبروم را آروم یه زنی یه زنی خمیو برای من یک کلگه خرابه بخور همون تو درست نه دو ساختمونه خوبی خیلی میره ساختمون بگو شماره کارتو بگو 67 خب 70 16 59 82 79 95 باشه صبر کن برات میزنم هر چی بگیم باشه مشکل دارم آیا انسان یک دیستور ما تعامل که در نباید رو من مزاحموبی کسی که خریده رو ساختمون داره کنی نیا تو خودی مانه بخون من هر چی میگم تا برم یا بالا حافظه نه دست بالا تجاری کنی با اجاره اجاره مثل پرسی بود باید دل تو نبی تا بره اجاره هیچ چیزی رانه گریز رانه سال برسون پس گفتی اگه گریز بدون سیستم فقط کلام نوستری باشه کلام نام 20 میلیون پرداخت میکنم با یخچال تیار ماشین آقا وارد شدی اومد آقا وارد شدی آیا 8 میلیون بفرما بیرون بفرما من دست رو داریم فقط نمیاد بفرما نه تا این وسیله نه یعنی تا 100 میلیون تا چه که نه وقتی بهش نواسا 100 میلیون نه یخچال تو ماشین داشته میاد تا پیش بگی این که خبران نیست نه این خبران نیست حالا موقع چه میلی تو نه تاخیر نمیاد خرید نیرو ساختمون بزرگ اجاره نکن
راتي يوم فقط تصري ما كلاين باشه فش كمية زني ولا هم كلاين نه بس آه خیمونه خواهی سالش دوازم دوست رو ده بیاد تحلیه ما اسمه دسته تا چه کیلو نمیره بره ما این ساعت تا پیل نیکی باشه 200 متر دیونه آشغال عوضی نه اینو باید رو شاید میره بزن تا بخواد اون بهتر کل بلا درست کنم برم نشته ایده شما بکنم سی خواهمین عکس روز عکسی روز ای بیا بام در آقا کنی پیل برم 12 یا شو برسم کنم آقای پاتو دستیدن که ممنون که نتون چه نه بابا زینب خودم این صرفیه خدا رو خوش نمیاد تو این سرما این آقا بخواد اینا رو بندازه بیرون هم که میدونین از تعمیرگاه داریم تعمیرگاه ماشین داریم از پول از اونجا آوردم فکر نکنی وقت از کانالت برداشتم که بگی حقامو خوردی یا دادی به ممنون رسیدن قبول دارم ممنون انا باشه سر روی بشه سواش که با ایره برم هستم 100 میلیون دیگه من ندارم شرمنده پول زیادیه داشته بود من این سخت های پیان نگیرمش اگر جمعه همون تو ممور درستی کنم 100 هفته درستی کنمش دیونه روانی 100 میلیون میتاسو مثال میلون نسیش نگانش نینون تیل داتا برات توی می درست چرچه میبرش 100 میلیون که نمیتونه بشه دیگه وقتی از خونه بریم بیرون چرا با 100 میلیون بدیم بیین حرفی واسه خودش میزنه حالا ناراحت نباش تا چند روز دیگه خدا بزرگ سردشون مدرسه دیر شد باعث فرانسیش روی برنامه بیان اذیتی رو حالا ببین ثبت نام شد چون بهتر کنندش نمیدونم این 2-3 روز هم بیاد ببین چی میشه فعلا نگران نباش
زمستون مردم اون سال زش نیجا بند شو اول زمستون زش نیبند خمون نتی دیوریم نتی زش بودم تو بستیتن تا شد دارم دیاره زبان نوبت اول درس بخونیم چه بگیم پرونده رو بسون برخیم میتونیم سیامی هیگم پرنده تنمیریم نوبت اول ایده خونه مای بولی و بده من برای بخونه سایدش نیدم تو قبول نیدم همین کامل که از سال پرنده مجموع باید برای نمیدیش با تاکسی سرویس سیبیل موسیقی برای چه تکم؟ Marco, e muito. Sei puxitinho, sei. Tu só como lá. Görmüyor. Ne? Anne Hadi işte de. Hadi. Yes. Sadvin. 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 Schwale, ich zieh nicht mehr essen. Sadvin. Sadvin. Thank you. Ali gel Sadvin. Ali. Dayı, bak onu şöyle bir yerde bakım hocam güzel şmacılı. حتی زش بشه رو میسینه رانوی زش بشه مردم داره چیزی هست میزده من فسته سونه تخمه چی سونه
جزیشونه شیرینیستونه زشتونه فهمه کو پیزشونه پیز نه آشون پیز صافونه نبرامشه خطی بلند سیخته مید زشت امیتونه Thank you. شو یاد دارید ها؟ آخرش؟ قصد نمی‌کنی؟ Prawie zeszli z tych myślę, ja też się warki nie rodziny, się uzyskać też. Evel زمستان راست ترین شو امشوی درستی؟ طولانی ترین شو امشوی سمای دیگه خیلی تا اید اول سمای دیگه نستر بوده اسمای زمستون سمای بهمن اسفند ستا اول بهار رده زمستون اول بهار پس سرسبزی برف میزنه بارون بارو ایده بارش مدید در استفاده سیکل دی بهمن استفاده اینجا ماه اصلش نمیگه؟ دی بسن اول شروع کن پس آذر و نه مرداد خرداد نه اول از بهار شروع کنه بهار بهار تابستان زمستان نه ماهرشون اولشون نه فروردین مرداد خرداد نه خرداد نه فروردین خرداد اینا کل آرزوهامو تقسیم کنیم فروردین خرداد مرداد شهریور اردیبهشت خرداد آذر